امیرالمومنین میفرمود من هر موقع خونه میرفتم لقد كنت انظر الیها فینکشف عن الهموم والاحزان. زهرا رو نگاه میکردم غمم برطرف میشد. بهشت بود. خب حالا ببینید، خوب دقت بفرمایید، من تقاضا میکنم ازتون. تو همون روایتی که داشتم از جلد 43 بهار نقل میکردم که از امام صادق سوال شد چرا به مادرتون میگن زهرا، اون نورانی، که امام صادق فرمود خداوند فرمود این نور رو از عظمت خودم خلق کردم، در صلب نبی از انبیا هم که بهترین پیغمبره قرار دادم، بعد دنبالش خدا فرمود اخرجو منه انوار ائمتی، انوار ائمه خودم رو، الذین یهدون بامری و یقومون، اون کسانی که مردم رو هدایت میکنن، انوار ائمه رو از نور زهرا گرفتم. خدا شاهده اگر کسی یه مقدار رو این جهت فکر بکنه ذهن دیگه کشش نداره. یعنی انوار امامان ما از نور حضرت زهرا، نور حضرت زهرا از خدا، یعنی واسطه از حضرت زهرا، حضرت زهرا واسطه است، یعنی فیوزاتی از خداوند متعال به اهل بیت توسط حضرت زهراست. این همونیست که و امنا فاطمه حجت الله علینا، مادرمون فاطمه حجت خدا بر ما بود. تو روایت دیگه هم هست. بی خود که نمیگن ام ابیها، بی خود که نمیگن ام الائمه. ما زود بنا میکنیم ام الائمه یعنی مادر ائمه. خب بله، ولی نه فقط یعنی مادر جسمی. خب این که معلومه جسم ائمه از ایشون بود، اما نه، معناش ریشه است. ریشه درخت چیکار میکنه؟ تغذیه میکنه درخت رو، درست؟ ریشه درخت رو تغذیه میکنه. ام الائمه ریشه است، تغذیه میکنه ائمه رو تغذیه میکنه. فیوزاتی از حضرت زهرا به اونها میرسید. این فوق العاده هستش.